ایده اقتصاد کربن صفر از توافقنامه‌هایی مثل پاریس شروع شده و حالا دولت‌ها دارن تلاش میکنن که بهش دست پیدا کنن. مثلا همین اخیراً یه توافق 300 میلیارد دلاری تو کنفرانس اقلیمی باکو داشتن که بر اساس اون قراره کشورهای در حال توسعه رو برای مقابله با مشکلات ناشی از گرمایش زمین مثل خشکسالی و سیل حمایت کنن. در کل بر اساس این دست توافقنامه‌ها دولت‌ها باید با سرمایه‌گذاری در انرژی‌های پاک، تصویب قوانین درست و حسابی و تشویق مردم به تغییر سبک زندگی کمک کنند. یکی از راه‌های رسیدن به این اهداف هم نمایشگاه فناوری آب و هوایی لندنه. هدف کلی نمایشگاه اینه که نشون بدن چطور و از چه راه‌هایی میشه به اقتصاد کربن صفر نزدیک‌تر شد. شرکت‌های بزرگ و کوچیک با ایده‌های جالب هر کدومشون یه گوشه از نمایشگاه رو گرفتن، اما میشه گفت تعداد زیادی از اونا اومدن بگن انتشار کربن صنعت کشاورزی رو چطور میشه کنترل کرد. چرا کشاورزی؟ بخش قابل توجهی از انتشار گازهای گلخانه‌ای به بخش و صنعت کشاورزی مربوط میشه و به همین خاطر هم کمپانی‌های زیادی، استارتاپ‌ها و شرکت‌های نوپای زیادی دارن سعی میکنن که راهکارهای جدیدی پیدا بکنن که بتونن این کربن رو کاهش بدن. من اومدم غرفه یه شرکت بلغارستانی که ادعا میکنه با روش‌های طبیعی و ارگانیک داره این کربن رو در بخش کشاورزی کم میکنه. این اولین شرکت از این نوع توی کشور ماست. ما کشاورزان بزرگ رو پیدا می‌کنیم و تلاش می‌کنیم که طرح‌های خوب و بازسازی کننده‌ای برای زمین‌هاشون اجرا کنیم. این طرح‌ها کمک می‌کنن که دی اکسید کربن از جو به خاک منتقل و در اونجا ذخیره بشه. به این فرآیند میگن ذخیره‌سازی کربن عالی در خاک یا اصطلاحاً ترسیب کربن. ترسیب کربن فرآیندیه که در اون دی اکسید کربن از جو زمین گرفته میشه و در خاک، گیاهان یا سایر منابع طبیعی ذخیره میشه. این روش به کاهش میزان گازهای گلخانه‌ای در جو کمک میکنه و یکی از راه‌های مبارزه با تغییرات اقلیمیه. جالبه بدونید که ترسیب هم خانواده رسوبه، معنیش هم یعنی رسوب دادن. عضویت تو همچین برنامه سازگار با محیط زیستی رایگانه. اما اگه کشاورز تصمیم بگیره که از خدماتی که بهش ارائه میشه استفاده کنه، هر قدر سرمایه‌اش بیشتر باشه، فاکتورهای سنگین‌تری براش صادر میکنن. هر که بامش بیش، برفش بیشتر. اول توان مالی کشاورز بررسی میشه، بعد یه نمونه برداری از خاک مزرعه‌اش انجام میشه تا وضعیت فعلی خاک مشخص بشه. بعدش با کمک متخصص‌ها به کشاورزان یاد میدیم چطور گیاهانشون رو بهتر تغذیه کنن و روش‌های جدید رو اجرا کنن. مثلا میتونن کمتر خاک رو شخم بزنن، از آفت‌کش‌ها کمتر استفاده کنن یا محصولشون رو دوره‌ای عوض کنن. این کارها باعث میشه گیاها دی اکسید کربن بیشتری جذب کنن و این دی اکسید کربن به جای اینکه توی جو باشه در خاک ذخیره بشه. این برنامه برای سال اول اجرای طرحه. در سال دوم از تجهیزات تخصصی و کامیون‌های با کاوشگر مخصوص استفاده می‌کنیم که 25 حفره در زمین‌های 24 تا 25 هکتاری ایجاد می‌کنند. هر حفره در 3 عمق مختلف ایجاد میشه. این نمونه‌ها به آزمایشگاه‌های معتبر ارسال میشن تا میکرو المان‌ها و کربن عالی اونها اندازه‌گیری بشه. این فرایند به ما کمک میکنه تا تاثیر این روش‌ها رو روی ذخیره کربن در خاک ببینیم و به کشاورز مشاوره بدیم. داده‌ها با دقت تو آزمایشگاه اندازه‌گیری میشن. بعد نتایج تایید میشه و از اون به عنوان کربن کردیت یا اعتبار کربنی استفاده میکنن. اعتبار کربنی به کسب و کارها یا کشورها اجازه میده که با سرمایه‌گذاری در پروژه‌ای که انتشار گازهای گلخانه‌ای رو کاهش میدن، مثل ترسیب کربن در خاک، میزان انتشار گازهای گلخانه‌ای خودشون رو جبران کنن. با این روش ما میتونیم ثابت کنیم که واقعاً دی اکسید کربن از هوا حذف شده، نه اینکه قراره در آینده این اتفاق بیفته. این کار کاملاً با نمونه برداری 100% از خاک انجام میشه. روشی که ما رو از بقیه برنامه‌های کشاورزی کربنی جدا میکنه و باعث میشه که قابل اعتمادتر باشیم. در نهایت هم داده‌های کربنی که از زمین کشاورز به دست میاد به عنوان اعتبار کربنی به فروش میرسه. این اعتبار در بازارهای اجباری تا $76 و در بازارهای داوطلبانه تا $30 به ازای هر تن فروخته میشه. یه منبع درآمد مازاد برای کشاورزه. در بازارهای اجباری شرکت‌ها مجبور به خرید اعتبار برای رعایت قوانین کاهش انتشار گازهای گلخانه‌ای هستند. مثل صنایع بزرگ اروپایی که باید طبق مقررات اتحادیه اروپا عمل کنند.
این اعتبارات گرونتر هستند. از اون طرف بازار داوطلبانه است که هر کسی یا شرکتی به صورت اختیاری میتونه توش برای جبران رد پای کربن خودش اعتبار بخره. مثل پروژه‌های احیای جنگل یا انرژی پاک. این اعتبارات ارزونتر هستند. الان که دارین این برنامه رو میبینین، دمای کره زمین 1.1 درجه سانتیگراد بیشتر از قبل از انقلاب صنعتی شده. هدف دولت توی سالهای اخیر این بوده که این افزایش دما از 1.5 درجه بیشتر نشه. ولی خیلی‌ها الان دارن برآورد میکنن دیگه کار از 1.5 درجه گذشته و با وضع فعلی اگه بشه نذاریم از 2 درجه بالاتر بره هنر کردیم.